سلام و نامه به نام خداوند بخشاینده و مهربان ده لیلا او پختو یوتیوب چینل په گرامر برخه بخش گرامر. نن راځو امروز میایم او پر قیدونو باندې خبرې کوو. دا چې قید څه دی؟ قید څه دی؟ موږ او تاسې ما و شما قید ما په دری ژبه کې هم لوستی دی. در زبان دری هم ما قید را کار کردیم. قید د فعل څرنګوالی بیانوي. قید چگونگی فعل را بیان میکنه. څرنګوالی یعنی که چگونگی فعل را برای ما نشان میده. لکه څنګه چې مثل که صفت چگونگی اسم را نشان میده، قید چگونگی فعل را نشان میده. قید راځي په لومړي برخه کې په دوو برخو باندې ویشل کېږي، به دو بخش تقسیم میشه: اصلی قیدونه او غیر اصلی قیدونه. اصلی قیدونه کوم دي؟ غیر اصلی قیدونه کوم دي؟ اصلی قیدونه راځي درې نورو برخو باندې ویشل کېږي، به سه بخش دیگه تقسیم میشه: زمانی قیدونه، مکانی قیدونه او تأکیدی یا ټینګاري قیدونه. قید زمان، قید مکان، قید تأکید ټول یو تعریف لري. کلش یک دانه تعریف داره، هیچ تفاوتی نمیه، فقط زمان و مکان دیش تغییر میکنه. دا پکی توپیریږي. مثلا وایم هغه قید دی چې په جمله کې پر که در جمله بالای زمان، مکان او یا تأکید ټینګار وکړي. یعنی که در جمله چی کنه؟ به زمان دلالت کنه، به مکان دلالت کنه یا هم تأکید کنه. اوس دلته مثال کارو. در اینجا مثال میاریم. مثلا څه وایو؟ برای زمانش زه ښوونځي ته راځم. در اینجا ببینید من به مکتب میایم. اصلا یک جمله عادی هست. زمان که ما میخوایم میره قید بسازیم، یعنی قید مکان کنیم میره، در اینجا چی میتونم؟ نن. زه نن ښوونځي ته راځم. من امروز به مکتب میایم. اینی نن در چی شد؟ قید شد. قید زمان شد. مکان مثلا زه ځم، من میروم. یک جمله عادی است، فقط فاعل و فعل. اما اگر بخوایم که این مکانش قید کنیم چی میتیم؟ زه بازار ته ځم. من به بازار میرم. به کجا میرم؟ به بازار میرم. بازار دلته قید کیږي، مکان راځي. او تأکید چی هست؟ فعل ما را تأکیدی میسازیم. مثلا زه راغلم، من آمدم. زه راغلم، من آمدم. اما چطور آمدم؟ چگونه آمدم؟ این توسط قید تأکیدی میکنیم. مثلا میگیم زه ژر راغلم، من زود آمدم. که در اینجا این قیدهای اصلی گردان نمیشه، به هیچ صورت گردان نمیشه. مذکر و مؤنث ته یو ډول کارول کیږي، یک نوع استفاده میشه. از غیر اصلی قیدونه کوم دي؟ قیدهای غیر اصلی کدام است؟ دا دو دانه دي، دو تاست: لازمی، متعدی. لکه فعل سیلارو، مثل که فعل را داریم: لازمی فاعل جمع فعل، متعدی فاعل جمع مفعول جمع فعل. دلته که اگر آل شرط داریم که فعل لازمی بی، اگر فعل لازمی باشه قید فاعل تا گردانیگی، قید به فاعل گردان میشه. که فعل متعدی، اگر فعل ما متعدی باشه قید مفعول تا گردانیگی. قید به کی گردان میشه؟ به مفعول گردان میشه. اوس مثال راوړو. مثلا دلته زه ډوډۍ خورم، من نان میخورم. زه فاعل، ډوډۍ مفعول، خورم فعل. صحیح ده؟ درست است نه؟ زه ډوډۍ خورم، من نان میخورم. در اینجا قید اگر بندازیم که من زود نان میخورم، پس برای مفعول باید چی شود؟ گردان شود. زه ژر ډوډۍ خورم، من زود نان میخورم. در اینجا ژر چی میشه؟ قید میشه.
اما مثال دیگر اگر بیاریم که فقط فاعل و فعل باشه، مثلا زم، من میروم. ژر زم، من زود میروم. برای خودم گردان میشه. حالا چگونه گردان میشه؟ به مذکر و مؤنث. این هم یک چی داره، مثال داره. زمانی که ما میخوایم که ایره به مذکر و مؤنث گردان بسازیم، از کجا باید بفهمیم؟ مثلا احمد لیلا و وهله. لیلا احمد و وهل. در اینجا تفاوتش پیدا کنیم. ببینید در اینجا احمد چی است؟ فاعل. در اینجا لیلا فاعل است. درست؟ در اینجا لیلا مفعول است، احمد چی است؟ مفعول. و وهل هر دوش چی میشه؟ فعل میشه. لیلا مفعول است، با مفعول گردان شده، هگک گرفته. احمد مفعول است، مذکر است، چی گرفته؟ هگک نگرفته. حالا اگر قید اضافه کنیم تغییر نمیایه. چی میکنیم؟ احمد لیلا کلکه. احمد لیلا کلکه و وهله. احمد لیلا را محکم زد. در اینجا ببینین کلکه محکم و وهله هر دوش چی شد؟ گردان شد. در پایین چی میگیم؟ لیلا احمد کلک و وهل. با یک هگک میتونین که بگوین که اینی چی شده؟ در اینجا گردان مؤنث شده و در اینجا گردان مذکر شده. اینجا لیلا مؤنث است، کلکه، و اینجا احمد مذکر است، کلک. یک جنبندی میکنیم. نن راغلو قید مو ولوستل. قید د فعل څرنګوالی بیانوي، چگونگی فعل را نشان میده. په دوه ډوله دی، غیر اصلی قیدونه او اصلی قیدونه. اصلی قیدونه درې دي، سه تاسته: زمانی قید، مکانی قید او تأکیدی قید. غیر اصلی قیدونه لازمی او متعدی. زمان سی زمان بیان که مثلا مثل نن، امروز، سبا، فردا، لس بجه، 10 بجه. فقط زمان را تعیین کنه. مکانی ښوونځی، مکتب، بازار، دکان، هر جایی که مکان تعیین میکنین. تأکیدی عملتان تأکیدا نشان بده. چگونه؟ تیز، ژر، په منډه، به دوش، مخ پورته، رو به بالا، مخ کته، رو به پایین. فعل در قیدهای غیر اصلی که میاییم مثل فعل لازمی و فعل متعدی کار میشه. لازمی که د فاعل لپاره گردانیږي او متعدی که د مفعول لپاره گردانیږي. دا د نن ورځې لوست انشاءالله چې زده کړی به مې. تر بیا ښه وخت.